8 سال مقدم شعبه سرایتی بیمارخانه مرکزی ناحیه اسپیتامن 15 کیلومتر دورتر از مرکز ناحیه مذکور به بنای سابق بیمارخانه منطقوی جماعت دهاتی کوروش کوچانده شده است. بنا به اطلاع مدیر شعبه سرایتی، این تدبیر در نتیجه خصوصی گردانده شدن سابق بنای شعبه بیمارخانه سرایتی که در گذشته کودکستان کارگاه نانبراری بود به وقوع پیوسته است. بنای امروزه شعبه بیماری‌های سرایتی سالهای 50 بنیاد گردیده در برابر کهنه و فرسوده بودن برای تبابت بیماری‌های سرایتی موافق نیست. شعبه سرایتی بیمارخانه مرکزی ناحیه اسپیتامن به نگاه میکند. من اینجا به حاضر موقتا جایگیر شده است. بیمارخانه منطقه کوروش به 8 سال میشد من اینجا فعالیت برداشت دادیم. اساسا اینجا بیماری‌های سرایتی، زرپروین، درونروی، بروتولیوز، همه خیلی کسالا بستری شده تبابت میگیرند. شرایط بیمارخانه شعبه بیمارخانه منطقوی وقدر با طلبات ها جواب نمیدهد، لیکن امکان قدر با راه حشر ریمان کرده فعالیت برداشت دادیم. حاضر به من 2 سال 3 سال است هم داکیومنت ها حجت ها تیار شدگی پروژه ها از منطقه از قشلاق اندرسای 1 گیکتار جای جدا شدگی حجت های تیار کرده همش اکتیو گذارنده پروژه ها 2 اتاج ساخته می شود. همونا تیار کرده ماندگی ما خدا خواهد سر کند من کارم با بهتر می شود. چون روند تشخیص و تبابت بیماری‌های سرایتی از دیگر بیماری‌ها کلاً فرق دارد و قاعده‌های مخصوص را برای پیشگیری و تبابت بیماران طلب می‌کند، طبیبان بیمارستان مرکزی ناحیه این حالت را خوب درک می‌کنند. اما در حل این مسئله به مساعدت مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه و سرچشمه مبلغ‌گذاری امکان ندارند. 2 سال مقدم در اساس دستور سپارش‌های حکومت جمهوری تاجیکستان از طرف رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه اسپیتامن برای از بیماری‌های سرایتی ایمن نگاه داشتن اهالی لایحه بنیاد بنای شعبه سرایتی بررسی و در دهه 90 درصد جماعت دهاتی تورسون اولجابویف قطعه زمین به مساحت 1.6 گیکتار جدا کرده شده تا به امروز کار در این سمت به نتیجه باقی مانده است. امروز در بیمارخانه مرکزی ناحیه اسپیتامن شعبه سرایتی فعالیت میکند که در حقیقت امروز در حالت تعمیر طلب قرار دارد و با سپارش مخصوصی پیشوای معظم ملت با سپارش رئیس ناحیه اسپیتامن لایحه آماده گشته است و بعد به دست آوردن منبع‌های مبلغ‌گذاری در دهه 90 درصد ناحیه اسپیتامن در مساحت زیاده از 1 گیکتار به نقشه گرفته شده است که شعبه سرایتی ساخته به استفاده داده میشه. اما جای وی به فرامدمان خصوصی به همونجا برآوردن. بیمارخانه را جاش زمین یک زواد بود، همونجا گرفته برآوردند بیمارخانه. اکنون از روی حجتایی که در دست ما هست الکی لایحه ها کشیده شده است، مبلغ گذاری هایش هم تعیین شده است و بعدی به دست آوردن مبلغ ساختمانش آغاز میشه. در گذشته نیز گروه ایجادی ما به این مسئله روی آورده جهت برطرف نمودن این معما نوار آماده نموده است. بنا به معلومات مسئولین شعبه مذکور بعد پخش نوار یک مدت کارهای سنجشی از جانب مقامات نظارتی پرزور کرده شده، در نتیجه تدبیر اندیشی با جریمه بندی کارمندان شعبه سرایتی خاتمه یافته است.